صبح بدون طلوع یفته و شهر خیلی وقت خورشیدش ده پشتی یبره، شهری کی ده خوبی مشناسه فقره، شهری کی گرگایشان در لباسی برن، آسیمانش خاکی سری فصلش خزانه، دیگه ده هم خونم رحم نمیشه ده ای زمانه، شهری کی پر از نادانی و جهله و حک کردن ده پشتی هم زخمی زبانه و مخورن عالی افسوس ده هر آنچی را جهل پر شده، ده هر سو ده هر جا یک گله که جهنم روی زمین ساخته، چون چوپانیشان میگیرد دستور از شیطان، گله ای که حتی دو چوپانیش یک بردسته، گناهشان غرقن بر گرگایی که پسن، گله ای که میکنه ده گمراهی حرکت، گله ای که برش میشه قربانی شهوت، گله ای که ده خود کده احساس دریق، کسی هم نصف میگه آیا اسلامی همیست، شعار میدن که پی انسانیتی، میخوای نزن نکش نشه انسانیتی، فقط ده حقیقت میزنن در راحتی پسخند، میخوای آزاد شوی میدون برایت یک فرصت، یک پند از مه میخواد طعمه گرگ نشی، خی نباش تو جزئی جماعتی گسفند. زدی بچم لبایتم مگون کلکی نباز کجی هوایی برون، خورشید متابه او باران میایه ولی ده هوایی جاهلیت هوایی نمیشو، چوپانی را میبینم که شرف نداره اگان گله داره ده صحرا او هدف خرابه، گله ای را میبینم که الاف میخورن، گله ای را میبینم که فرار میکنن ولی گله ای هم هستن که همیشه سرند و از چوپان تیر کردی کلاش میخورن، کلکی نباز کو که تلاش میکنن براحتی بخورن الاف اگو کن ولی الاف باید بمانن که غریبه بو بره و از نظر منطقی چوپان خلاف میکنن، کلکی نباز کو که بارانی هوا بین قنیزاده های شهرم نادانی روا، یک دردی لا علاج یک سگی با وفا میخوان گله را بگیره ولی دکتر صاحب غرقد عملی ناروا، سفری ناتمام سرنوشت مردمان شرق دست شرق میشه سرکی کافران، کمری بابا جان خمزری گپی مردم از رقم خنجری آوران، احمقن آدما حقیقتی است